همه نمودارا شبیه هم نیستن. بعضیشون آینه‌ای ان، بعضیشون چرخشی ان، بعضیشون هم هیچ نظم خاصی ندارن. بزن بریم ببینیم که داستان از چه قراره. من صبام و اینجا متبازه. توی این ویدیو قراره یاد بگیریم چطور تشخیص بدیم یه تابع زوجه، فرده یا هیچ کدومه. هم روش سریع و راحتش رو بهتون میگم و هم یه روش استانداردی که روش رسمی کتاب‌های ریاضیه. پس بزن بریم شروع کنیم. اولین چیز تشخیص تابع زوجه. چطوری بفهمیم یه تابع زوج هست یا نه؟ یه تابع زوجه اگر و تنها اگر f منفی xش برابر f xش بشه. یعنی اگر x رو با منفی x جایگزین کنی و هیچ تغییری ایجاد نشه و تابع جدیدی که به دست میاد دقیقاً مثل تابع اصلی باشه، پس میگی که اون تابع زوجه. حالا چی میشه که به یه تابع میگن فرد؟ خیلی راحته. تابع فرد تابعیه که f منفی xش برابر منفی f x باشه. یعنی اگر به جای x منفی x بذاری، اون وقت همه جملات تابع تغییر علامت میدن و اگر حتی یه جمله از تابع بدون تغییر بمونه، دیگه اون تابع فرد محسوب نمیشه. حالا دسته آخر چیه؟ که یه تابع نه زوجه نه فرده. تابع زمانی هیچ کدومه که وقتی x رو با منفی x جایگزین میکنی، نتیجه نه برابر f x میشه نه برابر منفی f x. یعنی چی؟ یعنی اگر بعضی از جمله‌های تابع تغییر علامت بدن و بعضی دیگه بدون تغییر باقی بمونن، در این صورت تابع نه شرط زوج بودن رو داره و نه شرط فرد بودن. به بیان ریاضیش تابع f منفی x نه مساوی منفی f x نه مساوی f x. خب تا اینجا تعریفاشون رو گفتیم، ولی تا مسئله حل نکنی و ازش مثال نبینی هنوز نمیتونی بگی که کامل فهمیدیش یا نه. با این مثال شروع میکنیم. فرض کن f(x) برابر باشه با x به توان 4 به اضافه 3x2. این تابع چیه به نظرت؟ زوجه، فرده یا هیچ کدومه؟ روش راحت و سریعش اینه که به توانها نگاه کنی. یعنی ببینی توان هر جمله زوجه یا فرده. توان 4 زوجه. توان 2 زوجه. پس من به راحتی میتونم بگم که این تابع یک تابع زوجه. پس اگر همه توانها زوج باشن، تابع زوجه. برای اثبات رسمیش هم باید بیای x رو با منفی x جایگزین کنی. منفی x به توان 4 به اضافه 3 تا منفی x به توان 2. منفی x به توان 4 یعنی منفی x رو 4 بار در خودش ضرب کن. ضرب 4 تا منفی مثبت رو میده. منفی x هم به توان 2 یعنی منفی x رو 2 بار در خودش ضرب کن. ضرب 2 تا منفی هم مثبت رو میده. کلاً هر وقت تعداد علامت‌های منفی زوج تا باشه، نتیجه ضربشون همیشه مثبت میشه. پس در مورد این تابع هم برابر میشه با همون x به توان 4 به اضافه 3x2. پس نتیجه میگیریم که اینجا f منفی x برابر f x و این تابع یه تابع زوجه. بریم یه مثال دیگه ببینیم. f(x) برابر x به توان 5 به اضافه 2 برابر x به توان 3. زوج، فرده یا هیچ کدومه؟ خب توان جمله اول فرده. توان جمله دوم هم فرده. ببین این دوه در تشخیص زوج بودن یا فرد بودن تابع کمکی نمیکنه. پس ضریب‌های پشت متغیرها مهم نیستن. اون توان متغیراست که مهمن. چون توان تمام جمله‌های این تابع فرده، میگیم که این تابع یک تابع فرده. حالا بیا اثباتش کنیم. به جای x منفی x میذاریم. یادت باشه که هر وقت تعداد منفی هایی که در هم ضرب میشن فرد باشن، نتیجه همیشه فرده. پس منفی x به توان 5 برابر منفی x5. ببین کلاً حواست باید توی ریاضیات به پرانتزها باشه، نقش مهمی دارن. و منفی x به توان 3 یعنی منفی x ضرب در منفی x ضرب در منفی x که این هم میشه منفی x به توان 3. پس اینجا میتونیم این تابع رو به این صورت بنویسیم. و در نهایت منفی x به توان 5 منهای 2 تا x به توان 3 داریم. حالا اگر از یه منفی فاکتور بگیریم، اون چیزی که داخل پرانتزه همون f(x)ه.
پس نتیجه میگیریم که f منفی x این تابع میشه منفی fx. حالا بیا این تابع رو بررسی کنیم. fx برابر x به توان 2 به اضافه 6. میدونیم که x به توان 2 یک مؤلفه زوجه چون توانش زوجه. ولی در مورد 6 چی میتونی بگی؟ قبول داری که 6 رو میتونی اینطوری هم بنویسی 6 ضرب در x به توان 0. هر چیزی به توان 0 1. پس x به توان 0 برابر 1. حالا اینجا ما میدونیم که 0 جزء اعداد زوج حساب میشه. پس کل توانهای این تابع زوجه و میگیم که تابع زوجه بدون اینکه منفی x رو جایگزین کرده باشیم. ولی اگر بهمون گفته باشن که اثبات کنیم که این تابع یک تابع زوجه، مجبوریم منفی x رو بذاریم. خب تو جمله اول به جای x منفی x میذاریم، میشه منفی x به توان 2 که برابر x به توان 2. 6 هم که همونطوری میذاریم بمونه. خب میبینیم که تابع تغییری نکرده، پس f منفی x برابر fx و نتیجه میگیریم که این تابع زوجه. اینجا یه نتیجه گیری مهم میتونیم داشته باشیم که اگر یه عدد ثابت دیدی زوج حسابش کن و اینطوری فکر کن که اون عدد در x به توان 0 ضرب شده و 0 هم مثل 2 و 4 و 6 و غیره زوجه. یه مثال دیگه fx برابر x به توان 3 منهای 8x زوجه یا فرده؟ 3 که فرده، x به توان 1 هم فرده. پس این تابع یه تابع فرد محسوب میشه. بازم یادآوری میکنم که ضریب متغیر در زوج بودن مؤلفه یا فرد بودنش تأثیری نداره. سریع ثابتش میکنیم. به جای x منفی x میذاریم منفی x به توان 3 منهای 8 ضرب در منفی x. جمع و جورش میکنیم میشه منفی x به توان 3 به اضافه 8x. پس اینجا f منفی x میشه منفی fx و ثابت کردیم که این تابع یه تابع فرده و تمام. حالا این یک مثال رو ببین. fx برابر x به توان 3 منهای 5x2 به اضافه 2. خب جمله اولمون توانش 3 پس فرده. جمله دوممون توانش 2 پس زوجه. هر وقت توانهای زوج و فرد رو با هم دیدی میفهمی که تابع هیچ کدومه، یعنی نه زوجه و نه فرده. این روش تشخیص یک تابعیه که نه فرده نه زوجه. حالا ثابتش میکنیم. برای اثبات اینم هر جا که x دیدیم به جاش منفی x میذاریم. منفی x به توان 3 منهای 5 منفی x به توان 2 به اضافه 2. منفی x به توان 3 که میشه منفی x به توان 3 منهای 5x2 به اضافه 2. این تابع f منفی x که به دست اومده نه برابر منفی fx نه برابر fx. پس در نتیجه این تابع نه زوجه و نه فرده. حالا تو این قسمت بیایم از نموداراشون هم حرف بزنیم. چطوری با دیدن یه نمودار تشخیص بدیم که اون تابع زوجه، فرده یا اصلا نه زوجه نه فرد؟ تابع زوج نسبت به محور Y متقارنه. یعنی چی؟ یعنی اگر نمودار تابع زوج رو از روی محور Y تا کنی، سمت راست دقیقاً روی سمت چپ میفته. مثلا این تابع x به توان 2 رو نگاه کن. چون توانش زوجه میدونیم که تابع زوجیه. نمودارش هم این شکلیه، شبیه یه یو میمونه. اگر از محور Y ها تاچ کنی سمت چپ و راست دقیقاً روی هم میافتن. پس تابع زوجه. حالا به این تابع نگاه کن. fx برابر 3. بله اینم یه تابع است. میدونیم که این تابع زوجه. در واقع 3 ضرب در x به توان 0 و چون 0 زوجه ما اینو یه تابع زوج حساب میکنیم. نمودارش هم این شکلیه. یه وقت نگی که دقیقاً سمت راست و چپ روی هم نمیافتن. ببین این طول اینا تا بی‌نهایت از سمت منفی بی‌نهایت و مثبت بی‌نهایت ادامه پیدا میکنه. پس فرق نمیکنه ما توی شکلی که داریم میکشیم اینو چقدر امتداد بدیم. پس اینجا نتیجه میگیریم که توابع ثابت که مثل همین fx برابر 3 هستش ویژگی های زوج رو دارن. نمودار تابع فرد چه شکلی میتونیم تشخیصش بدیم؟ تابع فرد نسبت به مبدأ مختصات متقارنه. بیا چند جور ساده تر بهت بگم.
یعنی اگر نمودارش رو 180 درجه حول مبدأ به چرخونی دقیقاً روی خودش میفته. یعنی اینکه ربع اول و سوم این تابع به صورت آینه‌وار شبیه هم هستن و ربع دوم و چهارم حالا اگر داشته باشه یا نداشته باشه هم شبیه همن. مثلا تابع fx برابر x به توان 3 یه تابع فرده که نمودارش اصطلاحاً افزایشیه و به این شکله. میبینی قسمت ربع اول مثل تصویر آینه‌ای ربع سومه و اگر 180 درجه حول مبدأ مختصات به چرخونیش دقیقاً روی خودش میفته. حالا یه تابع ساده فرد مثل fx برابر x تو ببین. این خط با زاویه 45 درجه به سمت بالا حرکت میکنه و نسبت به مبدأ تقارن داره. میبینی ربع اول و سوم شبیه همن، پس ویژگی نمودار تابع فرد رو داره. حالا اگر یه تابع هیچ کدوم نباشه، یعنی نه زوج باشه نه فرد باشه چی؟ معلومه اون موقع نه نسبت به محور ایگرگ تقارن داره و نه نسبت به مبدأ مختصات. مثلا این شکل رو ببین. به نظرت این تابع زوج، فرد یا هیچ کدومه؟ نه نسبت به محور ایگرگ متقارنه و نه نسبت به مبدأ، پس هیچ کدومه. این نمودار شکل تابع fx برابر x به اضافه 1 و طبق تعاریف میدونیم که وقتی هم توان زوج داریم و هم توان فرد تابع هیچ کدومه. پس دونستن نموداراشون هم خیلی مهمه، چون یه موقع هستش که به شما فرمول تابع رو نمیدن و فقط میخوان شما با نمودار تشخیص بدین زوج بودن یا فرد بودن یا هیچ کدوم بودنو. مثلا یکی هم نگاه کن، یه کمی شبیه تابع fx برابر x به توان 2، ولی اگر دقت کنی نسبت به محور ایگرگ متقارن نیست و نسبت به مبدأ مختصات هم متقارن نیست. پس نه زوجه و نه فرده. این شکل تابع fx برابر x به توان 2 به اضافه x. میبینی هم توان زوج داریم و هم توان فرد. این چطور؟ خب نسبت به محور ایگرگا متقارنه، پس زوجه. این نمودار تابع fx برابر منفی x به توان 2. این چطور؟ ببین نسبت به ایگرگ متقارن نیستش، چون وقتی از محور ایگرگ تاش میکنی روی همدیگه نمیافتن. ولی اگر خوب دقت کنی نسبت به مبدأ متقارنه. چرا؟ چون ربع اول قرینه ربع سومه و ربع دوم هم قرینه ربع چهارمه. یعنی هر چیزی که در ربع اولت میبینی در سوم هم میبینی و هر چیزی که در ربع دوم میبینی در چهارم هم میبینی. همین کافیه که بگی این تابع یه تابع فرده. این شکل مربوط میشه به تابع fx برابر x به توان 3 منهای x. حالا این نمودار رو بگو زوج، فرد یا هیچ کدومه. ببین این تابع معروف به تابع w. این تابع نسبت به محور ایگرگ متقارنه، پس زوجه. این نمودار تابع fx برابر x به توان 4 منهای x2. ولی حالا اگر یه تغییر کوچولو توی فرمول این تابع بدیم، مثلا بیایم یه 2/100 x بهش اضافه کنیم، میبینی شکلش اینطوری میشه. دیگه اون متقارن بودن نسبت به ایگرگش رو از دست میده. نسبت به مبدأ متقارن نیست، پس هیچ کدومه. درست هم هست، چون اینجا هم زوج داریم و هم فرد. حالا اگر بخوایم خارج از توابع تشخیص زوج یا فرد بودن رو بدیم چی؟ مثلا این دایره رو نگاه کن. فرمول کلی دایره x به توان 2 به اضافه y به توان 2 برابر r به توان 2. r شعاع اون دایره است. این دایره به نظرت زوج، فرد یا هیچ کدومه؟ خب نسبت به محور ایگرگ که متقارنه، پس زوجه. ولی صبر کن، ربع اول و سومش قرینن، ربع دوم و چهارمش هم همینطور، پس نسبت به مبدأ هم متقارنه. چی شد؟ این هم زوجه و هم فرده؟ جواب اینه که از نظر ریاضی نمیتونیم بهش بگیم زوج یا فرد، چون اصلا تابع نیست و آزمون خط عمود رو پاس نمیکنه. پس بهتره بگیم که در دسته هیچ کدومه، چون اصلا تابع نیست. پس خلاصه این که زوج بودن یا فرد بودن ویژگی توابع. اگر شکلی تابع نباشه درسته که میتونیم در مورد تقارنش حرف بزنیم، ولی نمیتونیم زوج یا فرد بدونیمش.
توی این ویدیو دیدیم که یه تغییر کوچیک توی علامت میتونه کل رفتار یک تابع رو عوض کنه. ریاضیات همینقدر ظریفه. اگه این ظرافت رو دوست داری، متن باز رو دنبال کن.